توی این ویدیو بچه در مورد لاین ها میخوایم صحبت کنیم. خب وقتی حرف از روند شکل میگیره ما میریم سمت لاین ها که انواع لاین ها رو داریم که با همدیگه میبینیم که این لاین ها چجوری میتونیم ازشون استفاده کنیم. بچه روند یکی از مشخصه هایی که حتما لازم داری یک تاریخه. یعنی ما میایم به صورت تایم سریز به موضوع نگاه میکنیم و یک روندی رو از نظر فروش یا سود برای ما لحاظ میکنه که ما میتونیم میزان فروش هامون روی کتگوری‌های مختلف رو توی روند زمانی ببینیم، یک ترندی رو ایجاد کنیم، یک روندی رو ببینیم. برای همین ما میایم سمت استفاده از لاین چارت ها که گزینه های جذابی هستند واسه اینکه شما بخواید یک روندی رو در یک تاریخی نمایش بدید. بریم با همدیگه تو نرم افزار این موضوع رو با همدیگه پیاده سازی کنیم و ببینیم. خب همون جوری که میدونی توی شومی روش که نگه میدارید نگاه کنید یک دیت حتما باید داشته باشید. خب پس من اولش میام یک دیت رو قرار میدم، اونم به صورت ماه پیوسته و میزان فروش رو هم اینجا نمایش میدم. نگاه کنید داری اینجا بهتون ریکامند میده، میگه آقا این یه دونه ویژوال و ویژوال بغلیش که خودش جفتشون یعنی این سه تا ویژوال های لاین هستن میتونی استفاده کنی. البته بعدی غیر فعاله. چرا؟ چون 2 تا میجر نیاز داره. حالا ما به اون هم خواهیم رسید. خب برای بخش اول من توی لاین ها میام از کتگوری استفاده میکنم. وقتی از کتگوری استفاده میکنید اینجا رو دقت داشته باشید که روند هر کدوم از کتگوری ها رو اینجا به راحتی شما میتونید ببینید. میزان فروش تکنولوژی توی ماه‌های مختلف به صورت تجمیعی رو داره بهتون نمایش میده. حالا اگر من بخوام از گزینه لاین بعدی استفاده کنم چی؟ این خودش میاد ماها رو بالا، تاریخ ها رو میشکنه به سال، فصل و ماه. من فصل رو نیاز ندارم پس سال و ماه رو نگه میدارم. خب به تفکیک دارید میبینید توی هر سال میزان فروش انواع کتگوری ها چه از نظر فرنیچر باشه، چه آفیس ساپلایرز باشه، چه تکنولوژی، هم میتونید به صورت ماه پیوسته این موضوع رو مد نظر قرار بدید، هم میتونید به صورت کلی بیاید و سال و ماه رو به صورت یا دیت رو به صورت که شما میتونید تاریخ ها رو یا به صورت پیوسته یا به صورت گسسته نمایش بدید. به صورت گسسته که توی هر پن به صورتی مجزا داره این موضوع مورد بررسی قرار میگیره. خب برای اینکه از دوال لاین ها استفاده بکنیم کتگوری رو بیرون قرار میدیم و پرافیت رو هم میذاریم کنارش و از بخش شومی میایم و دوال لاین رو انتخاب میکنیم. وقتی دوال لاین رو انتخاب میکنیم بهتون قابلیت رو میده که سیلز و فروش رو با همدیگه مقایسه کنیم. البته اینجا پرافیت 45,000 تاست، اینجا 350,000 تاست. خب من اگه بخوام این دوتا رو با هم دیگه سینکرایزش بکنم و عددش یکی بشه، این کار با کلیک راست روی محور پرافیت سینکرایز اکسس رو خواهی داشت. اما چون عدد پرافیتت کمتر از عدد فروشته یک چنین چیزی رو بهتون نمایش میده که خب یه مقداری فراز و نشیبا رو درست بهتون نمایش نمیده. البته شما به صورت جداگونه هم میتونید این کار رو انجام بدید با گزینه دوال اکسس. وقتی من این دوتا رو بیرون میندازم و یک بار دیگه سیلز رو میام و پرافیت رو میام قرار میدم، دوتا محور جداگونه به من نمایش میده، دوتا ویژوال زیر همدیگه نمایش میده که میاید روی
میجر دومتون کلیک راست میکنید و گزینه دوال اکسس رو که بزنید دقیقا همون محور دوال لاینز رو، همون ویژوال دوال لاینز رو بهتون میده که شما میتونید ازش استفاده بکنید و روند سود و فروش رو. اینجا دیگه رنگ رو نمیتونید داخل کنید چون خود میجر به صورت کامل رنگ رو اومده جدا کرده. خب این پرافیت برای مبحث پرافیته که من اگه بخوام رنگش رو تغییر بدم مثلا اینو مشکیش میکنم و این یکی رو همین نارنجی قرار میدیم، یعنی پرافیت من مشکی میشه، سیلز من نارنجی میشه که میتونه یک دید بهتری برای حالت مقایسه توی یک روند زمانی رو بهتون بده. خب خودش هم ماها رو به صورت کامل آورده پیاده سازی کرده. البته تا ماه 12 بیشتر ما نداریم، ولی خب 13 هم داده که شما میتونید این رو هم توی ادیت کاملا بیاید و کاملش بکنید. یعنی من میگم کاستومش کن روی 12 ماه. درست شد؟ الان کامل میاد روی 12 ماه و شما اینجا دارید میبینید از یک، ببین صفر رو هم من اینجا مد نظر قرار نمیدم، ادیتش میکنم میگم که از 1 تا 12 رو مورد بررسی قرار بده. خب خیلی راحت شما دارید روند رو میبینید. اگر یک ماه بیشتر بود یا اونور صفر بود میتونید با کلیک روی محوری که میخواید یا ادیت رو با کلیک راست روی محور شما میتونید ادیتش بکنید و اون چیزی که نیاز دارید رو بزنید و براتون نمایش بده، چه مثلا 6 ماه باشه، چه 12 ماه باشه، چه از 0 شروع بشه، چه از 1 شروع بشه، چه از 2 شروع بشه. این کاملا دست خودتونه. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.